رئیس جمهور غنی از زمان عهدهدار شدن سمت ریاست جمهوری کشور تا کنون 7 بار به ولایت هرات سفر کرده است. در نخستین سفرش دستور برکناری 30 مقام محلی را صادر کرد و در سفرهای دیگر همواره بر از بین بردن فساد اداری، برقراری امنیت و مبارزه جدی با فساد اداری تاکید نمود. غنی در جریان سال روان خورشیدی نیز 3 بار به ولایت هرات سفر کرده است. اما در جریان 7 سفر رئیس جمهور غنی به هرات چه گذشته است؟ همکارم حسین نیکا در این زمینه گزارشی دارد که با هم می‌بینیم. محمد اشرف غنی رئیس جمهور افغانستان در جریان 3.5 سال ریاست جمهوریش 7 بار به هرات سفر کرد. نخستین سفر رئیس جمهوری به ولایات از هرات شروع شد. رئیس جمهور غنی در این سفر 2 روزه‌اش که در رأس یک هیئت 50 نفری آمده بود، پس از گفتگو با مردم، بزرگان قومی و نمایندگان مردم، دستور برکناری 30 مقام محلی و چند رئیس ادارات را صادر کرد. وضع قابل نگرانی است و دوم هرات به یک تغییر همگانی و یک چرخش عمومی ضرورت دارد. رئیس جمهوری با اینکه دستور اکید به برکناری داده بود، اما هیچگاه این افراد از سمتشان برکنار نشدند، بلکه برخی از آنها ارتقا نیز کردند. دومین سفر رئیس جمهوری غنی به هرات در تاریخ 11 جوزای سال 1394 خورشیدی درست پس از آن صورت گرفت که افزایش ناامنی ها به خصوص اختطاف اعتراض باشندگان هرات را در پی داشت. در این سفر رئیس جمهوری وعده داد که با عاملان ناامنی به خصوص اختطاف و ترور در هرات به صورت جدی برخورد خواهد کرد. جواب جنگ اردوی قهرمان و قهرمانای قوای امنیتی و دفاعی افغانستان با مشت میتن. سومین سفر رئیس جمهوری به هرات یک سفر پردستاورد بود. در این سفر یکی از آرزوهای دیرینه مردم هرات به واقعیت تبدیل شد. محمد اشرف غنی رئیس جمهوری افغانستان و نارندرا مودی نخست وزیر هند در تاریخ 15 جوزای سال 1395 خورشیدی به هرات سفر نمودند و بند سلما را رسما افتتاح کردند. به شکل خاص از شما و از ملت مهربان و دولت پرتوان هند اظهار امتنان می کنم. 4مین سفر رئیس جمهوری غنی برای غمشریکی پس از جان باختن فرمانده ارتش ملی صورت گرفت و اما 5مین سفر رئیس جمهوری پس از آن صورت گرفت که مخالفان مسلح دولت به مسجد جوادی حمله کردند و حدود 50 نمازگزار را کشتند. رئیس جمهوری پس از این رویداد به هرات سفر کرد و چند مقام پلیس را برکنار کرد و وعده تامین امنیت را داد. آیا پلیس 10,000 نقطه گزارش میده یا در قمدانی هم نیکن؟ این وقت از این گذشته که ما مستقیم امرای از این مشکل برخورد نکنیم. اینقدر ای اطرافیان شما مردم از شما دور کرده، ایر متوجه هستین؟ حرفای دقیق نمیگن به شما. شریکی تریبونا سفارشیست، میفهمی که چقدر از مردم دور شدیم شما؟ 6مین سفر رئیس جمهوری برای اشتراک در مراسم جشن سالروز استقلال کشور که به صورت ویژه در هرات برگزار شده بود صورت گرفت. در این سفر نیز رئیس جمهوری غنی تاکید کرد که از کادرهای هرات استفاده خواهد کرد. برنامه های حمایتی شما متاسفانه در گمرکات افغانستان قابل تطبیق نیست و به دلیل فساد اداری که در گمرکات هست. و اما 7مین سفر رئیس جمهوری به هرات. در این سفر رسما کار عملی پروژه تاپی با حضور مقام های 4 کشور عضو تاپی افتتاح شد. در این سفر نیز رئیس جمهوری با شماری از بزرگان، زنان و جوانان هرات دیدار و گفتگو کرد. امروز هرات، هرات باستان، پیام احیای مجدد، پیام امید، پیام اطمینان به افغانستان و منطقه میدن. سفر 7م رئیس جمهوری از آن جهت تاریخ ساز شد که برای نخستین بار 4 شبانه روز خارج از قصر ریاست جمهوری در هرات سپری کرد. در این سفر نیز رئیس جمهوری وعده‌های زیادی برای شهروندان هرات داد. با اینکه نزدیکان رئیس جمهوری میگویند محمد اشرف غنی به اکثر وعده‌های 6 سفر گذشته خود عمل کرده، اما شماری از کارشناسان بر این باور هستند که رئیس جمهوری در تمام سفرهای خود وعده داده است اما هیچگاه به آن عمل نکرده است.